سلام. قراره توی این ویدیو با کشور کره جنوبی و فرهنگ مردم کره جنوبی آشنا بشیم. پس با من همراه شو و یادت نره که ویدیو رو لایک کنی. کره جنوبی کشوری فعال و پر از زندگیه که فرهنگ خیلی غنی داره. این کشور با تمدن‌های قدیمی و جدید خودش و همچنین جاذبه‌های گردشگری منحصر به فردش امروزه به عنوان یکی از مقصدهای محبوب گردشگری توی جهان شناخته میشه. توی این ویدیو این فرصت رو پیدا می‌کنیم تا بیشتر با فرهنگ کره جنوبی آشنا بشیم. این کشور به طور کلی فرهنگی سنتی تو فضای شهری نیمه مدرن و نیمه سنتی داره، جایی که میتونید ساختمونا، برج‌های بلندی رو در کنار قصرهای قدیمی و تاریخی ببینید. جالب اینجاست که هنوز هم قصرهای تاریخی و قدیمیشون رو حفظ کردن و به یه جای گردشگری تبدیلش کردن. غذاهای کره‌ای به عنوان یکی از بهترین و خوشمزه‌ترین غذاهای دنیا شناخته میشن. توی یه رستوران محلی میتونید با فرهنگ غذایی و آداب خاصشون آشنا بشید و از این غذاهای فوق‌العاده و طعم‌های جدید لذت ببرید. البته به جز رستوران‌های محلی توی کشور خودمون هم رستوران‌های زیادی وجود دارن که توی ویدیوهای بعدی معرفیشون میکنم و حتما منتظرش باشید. امروزه مراسم‌های عروسی این کشور معمولاً به صورت مدرن برگزار میشن. البته هنوز هم میتونید رقص‌های سنتی و صدای ساز و آواز کره‌ای رو توی مراسم‌های عروسی بشنوید که یکی از زیباترین، شادترین و رنگارنگ‌ترین مراسم‌های جهانه. گاهی اوقات توی مراسم‌های عروسی مدرن هم پدر و مادر عروس یا داماد یا هر دو لباس‌های سنتی و قدیمی کره‌ای یا همون هانبوک رو به تن می‌کنن. مراکز خرید توی کره جنوبی اون بخش از فضای مدرن شهری هستن که هر محصولی رو از خوراکی و مواد غذایی تا لباس و لوازم خونگی میتونید توی اونها پیدا کنید. کنار این ساختمونا و برج‌های بلند، بازارهای سنتی هم وجود داره که مردم به خرید و فروش محصولات سنتی میپردازن. این همون ترکیب نیمه سنتی و نیمه مدرن این کشوره. هنر و موسیقی کره جنوبی به عنوان یکی از بهترین های دنیا شناخته میشه. مثلا توی مراسم بزرگداشت رقص‌های سنتی و آوازهای زیبایی از قدیم اجرا می‌شده که هنوز هم تا حدی این سنت رو حفظ کردن و همین پایه‌گذار هنرهای مدرن این کشور مثل صنعت کی‌پاپ. این ویدیو رو با دوستای هنری و کی‌پاپرتون شیر کنید تا جمعمون بزرگتر بشه و بیشتر راجع به این موضوع صحبت کنیم. تاریخ و فرهنگ کره از قدیمی‌ترین تمدن‌های جهانه که توی یه موزه تاریخی میتونید تاریخچه و فرهنگشون رو بشناسید. البته اگر دوست داشته باشید میتونم راجع به تاریخ کره و اشخاص تاثیرگذار این کشور اطلاعاتم رو باهاتون در میون بذارم، پس حتما تو کامنت‌ها بهم بگید. آموزش و پژوهش توی این کشور از رده‌های بالای آموزش تو دنیاست و دانشگاه‌های معتبر زیادی داره که به زودی در رابطه با شرایط تحصیل و دانشگاه‌های کره ویدیوی اختصاصی منتشر می‌کنم. پس سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید حتما. صنعت لوازم آرایشی و اسکینکرهای کره‌ای صنعتی تقریباً جدیده که به بازارهای جهانی راه پیدا کرده و مشتری‌های خیلی زیادی داره. توجه و تمرکز کره‌ای‌ها بیشتر روی مراقبت از پوست و مو تا لوازم آرایشی و همین باعث میشه که نسبت به رقبای خارجی این صنعت متمایز باشه. لباس‌های کره‌ای و مد و فشن کره برای علاقه‌مندان مد و زیبایی دنیایی از رنگ‌ها و طرح‌های جذاب و متفاوته و همین باعث شده تا در سطح جهانی شناخته شده و مورد استقبال قرار بگیرن. از لباس‌های رسمی تا لباس‌های سنتی و راحتی، فشن کره‌ای همیشه تو صدر جدیدترین ترندهای مد قرار داره. تفریح و سرگرمی‌های مختلفی توی کره وجود داره، مثل گردش تو پارک‌های عمومی، شهر بازی‌ها و بازی‌های گروهی و سنتی. اکثر بازی‌هایی که توی سریال اسکوید گیم دیدید، بازی‌های سنتی این کشورن که این سریال به خوبی اونها رو نشون داده و معرفی کرده. و از اونجایی که این سریال پخش جهانی داشت، باعث شد که این بازی‌ها به عنوان بازی‌های بومی کره‌ای بیشتر به مخاطب شناخته بشه. تا حدودی با فرهنگ غنی کره جنوبی آشنا شدیم. امیدوارم یه روزی به این کشور سفر کنین و لذت ببرین و بهترین تجربه ها رو داشته باشید. ممنونم که این ویدیو رو دیدین و لایک کردین. منتظر ویدیوهای بعدی باشید و سابسکرایب و زدن زنگوله یادتون نره.